توی این پست آموزشی میخوایم با هم یک مدل کیف دوشی زیبا با طرح موتیف و تزیین پاپیون رو یاد بگیریم. یک کیف بزرگ و جادار که برای استفاده روزمره عالی هست. از طرح این موتیف شما برای بافت رو تختی و کوسن و شال مبل هم میتونید استفاده کنید. برای بافت این کیف زیبا ابتدا ما باید یک موتیف مربع ببافیم که این موتیفی که اینجا میخوام بهتون آموزش بدم ساده ترین موتیف مربع هست و یک پاپیون ببافیم و بهش وصل کنیم، موتیفا رو به هم وصل کنیم و در نهایت فرم اصلی کیف رو داشته باشیم. برای نخ انتخابی شما میتونید از هر نخی که مد نظرتون هست استفاده کنید. نخی که من خودم استفاده میکنم برای بافت موتیف آلیز بیبی بست هست و برای قسمت پاپیون هم از اتروفیل که 60% کتان هست دارم استفاده میکنم. قلاب هم دیگه متناسب با نخ و دست خودتون باید باشه. برای شروع کار ما یک حلقه جادویی به این صورت میزنیم و کار رو با 3 زنجیره شروع میکنیم. 1 2 3. این 3 زنجیره برابر با یک پایه بلند هست. 2 تا پایه بلند ما داخل حلقمون میبافیم. 1 و 2. یعنی با 3 زنجیره شروع کار ما 3 تا پایه بلند بافتیم. 2 زنجیره میزنیم. 3 تا پایه بلند کنار هم. 1 2 3. 2 زنجیره 3 تا پایه بلند. 1 2 و این هم 3. دوباره 2 زنجیره 3 تا پایه بلند کنار هم. 1 2 و این هم 3. حالا 2 تا زنجیره میزنیم و بافت رو به 3 زنجیره شروع کار روی زنجیره سوم با پایه بست وصلش میکنیم. 1 2 3. یعنی روی این قسمت ما اتصال میدیم که رج اول بافت ما کامل بشه. ببینید یک همچین بافتی رو ما داریم. 4 تا پایه 2 تایی داریم، 4 تا پایه بلند 3 تایی کنار هم. حالا برای رج بعد 3 زنجیره میزنیم. 1 2 3. این 3 زنجیره معادل با یک پایه بلند هست. روی 2 تا پایه بلند بعدی یک پایه بلند میبافیم، یعنی روی هر پایه یه دونه. این نخ شروع کار رو هم به این صورت بیارین داخل بافت و ببافین. 1 2. یعنی ما روی 3 تا پایه بلند رج قبل دوباره 3 تا پایه بلند بافتیم. میرسیم به این فضای 2 زنجیره‌ای که اینجا داریم. از این قسمت 2 تا پایه بلند کنار هم میبافیم. 1 2. دوباره 2 تا زنجیره 2 تا پایه بلند داخل همین فضا. 1 1 و 2. حالا روی این 3 تا پایه بلند روی هر کدوم یه دونه پایه بلند. 1 2 3. میرسیم به این فضای 2 زنجیره‌ای. 2 تا پایه بلند. 1 2 2 زنجیره 2 تا پایه بلند داخل همین فضا. 1 2. یعنی ما از رج قبل این فضای 2 زنجیره‌ای که داریم رو 2 تا پایه بلند 2 زنجیره 2 پایه بلند داخل همین فضا ما میبافیم. این زل از باف رو نگاه کنید. ما رج قبل 3 تا داشتیم، 3 تا بود. این رج میشه 7 تا. 1 2 3 4 5 6 7 تا. ما این 2 تا رو از این قسمت بافتیم. این 3 تا بافته میشه، یعنی 3 تا پایه رج قبل دوباره روی هر کدوم یه دونه. به این فضا هم میرسیم. 2 تا میبافیم، 2 زنجیره 2 تا که این طرف بافت هم 7 تایی بشه. دوباره این 3 تا پایه‌ای که داریم از این قسمت میبافیم. میرسیم به این فضا. 2 تا پایه کنار هم، 2 زنجیره 2 پایه و در نهایت به شروع کار این رو اتصال میدیم. خب این قسمت ها رو من میبافم. به اینجا که میرسم و قراره اتصال بدم اینجا براتون باز توضیح میدم. من الان رسیدم به این فضای 2 زنجیره‌ای. 2 تا پایه بلندم رو کنار همین میبافم. 1 2 2 زنجیره 2 تا پایه بلند داخل همین فضا. 1 و 2. حالا به 3 زنجیره شروع کارمی رو اتصال میدم و این طرف بافت 7 تا پایه دارم. 1 2 3 4 5 6 7. یعنی ما توی هر زل از مربعمون
7 تا پایه رو داریم. حالا برای رج بست 3 زنجیره 1 2 3 روی تمام این پایه هایی که داریم، یعنی 4 تا پایه بلند، روی هر کدوم یکی یه دونه بافت پایه بلند. 1 2 3 4. الان میرسم به این فضای 2 زنجیره‌ای. اینجا ما بافتمون به این صورته که 2 تا پایه بلند کنار هم میبافیم، 2 زنجیره میزنیم، دوباره 2 تا پایه بلند داخل این فضا 1 و 2. روی این 7 تا پایه بلند روی هر کدوم یکی یه دونه بافت پایه بلند. خب این 7 تا رو که بافتیم میرسیم به این فضا، دوباره 2 تا پایه بلند 1 2 2 زنجیره 2 پایه بلند. یعنی توی هر رج به پایه های ما 4 تا پایه دیگه اضافه میشه. 4 تا پایه یعنی 2 تا از این قسمت 2 تا از این قسمت. این پایه هم که ثابت هستش. خب این قسمت ها رو ما به همین صورت میبافیم. پایه بلند ها رو روی هر کدوم یکی یه دونه. به این فضا که میرسیم 2 پایه بلند 2 زنجیره 2 پایه بلند. این قسمت رو هم به همین صورت میبافیم. به اینجا که رسیدیم من برای اتصال باز براتون توضیح میدم. خب من این قسمت رو بافتم، رسیدم به این فضای 2 زنجیره از این قسمت. 2 تا پایه بلند کنار هم 1 2 2 زنجیره، دوباره 2 تا پایه بلند کنار هم 1 2. روی این پایه بلند ها یکی یه دونه پایه بلند دوباره 1 و 2. حالا بافت رو به 3 زنجیره ابتدایی با پایه بست اتصال میدم. به این صورت میشه. خب برای رج بعد دوباره ما 3 زنجیره میزنیم 1 2 3. روی این پایه بلند ها روی هر کدوم یکی یه دونه بافت پایه بلند میبافیم تا برسیم به این قسمت. این پایه بلند ها رو که بافتیم میرسیم به این فضا که باید 2 تا پایه بلند 2 زنجیره و 2 پایه بلند داخل همین فضا ما ببافیم 1 و 2. خب ادامه بافت روی هر پایه یکی یه دونه بافت پایه بلند. به این قسمت که میرسیم 2 تا پایه بلند 2 زنجیره 2 پایه بلند، دقیق مثل رج‌های قبل. این میشه بافت موتیف ما. حالا شما تو هر اندازه‌ای که دوست داشته باشین میتونید این رو ببافین که موتیفتون بزرگتر بشه. ببینید الان من این موتیفی که بافتم برای کیفم 1 2 3 4 5 رج هست. 1 2 3 2 رج دیگه من باید ببافم تا موتیفم به این اندازه در بیاد. شما برای رج آخر موتیفتون از این قسمت های پای بلند هایی که از این قسمت باید داشته باشین باید 2 4 6 8 10 12 14 16 17 18 و 19 تا پایه بشه. خب بعد از اینکه رج آخر رو بافتین به 3 زنجیره ابتدایی کار رو اتصال میدین و نخ رو قیچی میکنه. ببینید بافت موتیف ما به این صورت میشه. برای بافت پاپیون ما 33 تا زنجیره میزنیم. 1 2 3 4. بعد از اینکه 33 تا زنجیره رو زدیم میایم شروع میکنیم روی زنجیره هامون رو بافت میزنیم. زنجیره آخر رها میشه، از روی این زنجیره شروع به بافت میکنیم. اولی رو یه دونه پایه بست میبافیم، بعد یه دونه پایه کوتاه، 2 تا پایه متوسط، یعنی همه این پایه ها رو روی هر کدوم از این زنجیره ها میبافیم. 2 تا پایه متوسط، این 1 و این هم 2. یه دونه پایه کوتاه، یه دونه پایه بست، یه دونه متوسط، 6 تا پایه بلند، یعنی روی هر پایه یه دونه. 1 2 3 4 5 و این هم پایه 6. حالا یه دونه متوسط، یه دونه بست، یه دونه پایه کوتاه، دوباره یه دونه پایه بست، یک پایه کوتاه، یه دونه متوسط، 6 تا پایه بلند. 1
2 3 4 5 و این هم پایه 6. یه دونه متوسط، یه دونه بست، یک پایه کوتاه، 2 تا متوسط، 1 2 یه دونه کوتاه، یه دونه هم پایه بست. به این صورت. حالا ما همین بافت رو از این طرف می بافیم. برای برگشت 2 تا زنجیره می زنیم. 1 2. اولین پایه بسته. نگاه کنید اولین پایه ما اینجا میشه. این میشه پایه بست. بعدی پایه کوتاه، 2 تا پایه متوسط، 1 و 2. یه دونه پایه کوتاه، یه دونه بست، یه دونه متوسط. این نخ شروع رو هم داخل بافت بیاریم و ببافیم. یه دونه متوسط، 6 تا پایه بلند، 1 2 3 4 5 و این هم 6. یه دونه متوسط، یه دونه بست، یک کوتاه، یک بست، یک کوتاه، یه متوسط، 6 تا بلند، 1 2 3 4 5 6 یه دونه متوسط، یک بست، یک کوتاه، 2 تا متوسط، 1 و 2. یه دونه کوتاه و در نهایت هم یه دونه پایه بست. به این صورت میشه بافت ما. حالا نخ رو قیچی میکنیم. برای اینکه فرم پاپیون رو به دست بیاریم، این روی پاپیون ما هست، اینجا قسمت زیر. نگاه کنید به این صورت پاپیون رو بچرخونید، یک طرف رو با دست نگه دارین، طرف دیگر رو هم به این صورت بچرخونید. بعد با یک رشته نخ این وسط رو باید به هم وصل کنید. ببینید یک رشته نخ بگیرید، این قسمت رو به این صورت به هم گره بزنید، به این صورت. ببینید این میشه فرم پاپیون ما. حالا برای اینکه این سفت بشه کامل گره بزنید 1-2 بار و میتونید این نخ رو 1-2 بار دیگه هم دوره این قسمت بپیچین که این هم سفت بشه هم قشنگتر میشه. دوره از سمت پشت این رو گره بزنید به این صورت. بعد میذارینش روی قسمت موتیف. این نخهای اضافه رو قیچی کنید. حواستون باشه که این نخ رو بیارین از سمت زیر داخل بافتتون، بعد قیچیش کنین که شکافته نشه. بعد این کار رو انجام بدید. ببینید این میشه پاپیون ما. برای اینکه روی موتیف قرارش بدیم از این قسمت وسط به این حالت روی موتیف قرارش میدین و با یک رشته نخ دوباره این رو
سفتش میکنیم. ببینید به این صورت از سمت داخل از اینجا موتیف رو قرار بدین، این رشته نخ رو هم به این صورت از اینجا عبور بدین و از قسمت زیر یعنی از اینجا این رشته های نخ رو بکشیم به سمت پایین که موتیف روی بافت فیکس بشه. اول ببینید به این صورت، یعنی باید قسمت وسط کار قرار بگیره. این رو به این صورت روی قسمت وسط کاملا اول فیکسش میکنیم، بعد از سمت زیر موتیف اینا رو به هم گره میزنیم، این رشته های نخ رو، که این کاملا سفت بشه به این صورت. بعد این نخ رو ما قیچی میکنیم. این هم میشه نحوه وصل کردن پاپیون روی قسمت وسط موتیفمون. خب حالا میخوام نحوه چیدمان موتیف ها رو بهتون بگم. ببینید این کیفی که من میخوام ببافم، برای قسمت جلوی کار ما 3 تا موتیف برای قسمت بالا داریم، 3 تا برای قسمت پایین، یعنی مجموع موتیف ها برای قسمت پشت و جلوی کیف 6 تا موتیف هست. این میشه قسمت پشت، دقیق مثل همین میشه قسمت پشت کیف. خب برای قسمت کناره ما 2 تا موتیف، یکی برای اینجا به این وصل میشه، یکی برای این به این قسمت وصل میشه، دوباره یکی به این طرف وصل میشه، یکی هم به این طرف، و دقیق این 2 تا موتیفی که از اینجا داریم و اینجا داریم به قسمت پشت هم وصل میشه. یعنی موتیف های کناره برای قسمت جلو و پشت کیفمون مشترک هست. 3 تا موتیف هم ما برای قسمت کفی کیف باید در نظر بگیریم. 3 تا موتیف برای قسمت کفی به این صورت 1 2 و 3. خب حالا ببینید برای قسمت کناره و کفی لازم نیست که ما پاپیون ببافیم، فقط 6 تا موتیف جلو و 6 تا موتیف پشت، یعنی مجموعاً 12 تا موتیف رو ما پاپیون کار میکنیم. ما بقیه موتیف ها احتیاج به پاپیون نداره، یعنی 3 تایی که برای کفی کیف و 2 تایی که برای قسمت کناره ها داریم، 2 تا برای سمت چپ، 2 تا برای سمت راست. اینا احتیاج به زدن پاپیون ما نداریم. خب حالا نحوه وصل کردن پاپیون ها، موتیف ها به چه صورتی هست؟ ببینید برای وصل کردن موتیف ها ما 2 تا موتیف رو باید به این صورت روی هم قرار بدیم. حالا من میام اینا رو برعکس میکنم، میخوام وصلشون کنم، چون حالا اون عکسی که مشتری فرستاد که من براشون کیف رو ببافم، نحوه وصل کردن موتیف ها به این صورته، یعنی به این حالت ما موتیف ها رو روی هم قرار میدیم از این قسمت بالا که 2 تا زنجیره داریم. از اینجا ما باید کار رو وصل کنیم. موتیف ها رو به این حالت پشت رو قرار میدیم، یعنی 2 طرفی که پاپیون داره باید روی هم قرار بگیرن. این رو هم حواستون باشه که پاپیون ها زمانی که میخوایم به هم وصل کنیم یکی مثلا قسمت پایین و بالا نباشه، به این حالت. یعنی این اگر اینجوری هست شما برعکسش کنین، این رو هم برعکس کنید، بعد به هم وصل کنید به این صورت. خب از این قسمت بالا گفتیم ما از این قسمت وسط زنجیره داشتیم، قلاب رو وارد این زنجیره و این زنجیره میکنیم، نخ رو میاریم داخل بافت و وصل میکنیم با پایه کوتاه و هم وصل میکنیم به این صورت. ببینید ما از این طرف و از این طرف پایه هامون رو میگیریم، این 2 رشته نخ از این قسمت و 2 رشته نخ هم دقیق از سمت روبرو، یعنی اولین پایه بلندی که ما از اینجا داریم، بعد با پایه کوتاه اینا رو به هم وصل میکنیم. دوباره یک پایه از این طرف، یک پایه هم دقیق از قسمت روبرو و با بافت پایه کوتاه اینا رو به هم دیگه وصل میکنیم تا قسمت پایین، یعنی تمامی پایه ها رو ما به این صورت به هم وصل میکنیم. خب این قسمت رو ما کامل وصل کردم، دوباره رسیدم به این فضای 2 زنجیره‌ای که داریم. از این قسمت هم یک پایه رو ما به هم وصل میکنیم. ببینید زمانی که ما وصل کنیم این قسمت ها ناگهان زمانی که وصل میشه موتیف ها، نحوه وصل موتیف ها به این صورت میشه. خب حالا گفتم ما از این موتیفی که اینجا داریم، خب این 2 تا الان به هم وصل شده،
دو تای دیگر رو هم به همین صورت به هم وصل میکنیم. از این قسمت دو تای دیگر رو هم از این قسمت به هم وصل میکنیم، یعنی دو تا موتیف ها رو به هم وصل میکنیم که این قسمت ها کامل بشه. بعد که کامل شد، از این قسمت بالا ما باید کار رو شروع کنیم، اینجا رو وصل کنیم که این 4 تا موتیف کامل به هم وصل بشه و دوباره از این قسمت شروع کنیم وصل کنیم که این 4 تا به هم وصل بشه. این میشه قسمت پشت، دقیق از همین موتیفی که ما اینجا وصل کردیم، این 6 تایی که اینجا وصل کردیم، برای قسمت پشت کار هم ما این رو داریم، یعنی به این صورت به هم وصل میشن. زمانی که ما این کارها رو انجام دادیم و به هم وصل کردیم، این یک طرف موتیف که برای کناره هست به این قسمت وصل میشه، این یک موتیف هم برای کناره به این قسمت وصل میشه. دقیق 2 تا موتیف دیگه هم از اینجا، این یه دونه به این وصل میشه، یه دونه هم به این وصل میشه. خب وقتی که وصل شد، گفتیم این موتیف های کناره برای قسمت جلو و پشت مشترکه، میایم از این طرف این قسمت موتیف رو هم به قسمت پشت وصل میکنیم، اینجا رو هم به همین صورت این طرف و این طرف رو هم به قسمت پشت وصل میکنیم. 3 تا موتیف میمونه که برای قسمت کفی کار هست که نگاه کنید، یه دونه اینجا وصل میشه به این یک موتیف، یه دونه اینجا وصل میشه به این، یه دونه وصل میشه به این، یه دونه هم وصل میشه به این. و از این قسمت کفی هم ما کارمون مشترکه، یعنی از این قسمت موتیف هایی که برای کفی در نظر گرفتیم به قسمت پشت کیف هم ما اینا رو به هم وصل میکنیم که در نهایت فرم نهایی کیفمون رو بتونیم به این روش به دست بیاریم و موتیف ها رو که کامل کردیم به هم وصل کردیم که یک کیف بتونیم به این روش داشته باشیم. ببینید دوستان، من الان 2 تا موتیف رو به هم وصل کردم، این موتیف رو هم میارم به این وصل میکنم و یک موتیف هم به اینجا وصل میکنم. الان این قسمت رو که میخوام به این وصل کنم، موتیف ها گفتیم باید همه برعکس بشه به این صورت. حالا این موتیف باید به اینجا وصل بشه. ببینید میایم داخل این فضای 2 زنجیره‌ای که داریم، از همینجا نخ رو وصل میکنیم، یک پایه رو وصل میکنیم. حالا این 2 طرف موتیف رو روی هم قرار میدیم مثل مابقی قسمت هایی که بهتون یاد دادم. ببینید یک پایه از اینجا میگیریم، یک پایه هم دقیق از قسمت رو به رو و با پایه کوتاه به این صورت به هم وصل میکنیم. ببینید من اینجا رو هم به هم وصل کردم. حالا یک موتیف دیگه میارم به اینجا، از این قسمت پایین تا اینجا وصل میکنم و تا این طرف. نکنه شما موتیف رو به این حالت روی هم قرار بدین، بعد به این صورت همه رو بچرخونید. حالا فرق نمیکنه، میتونید از این قسمت کار رو شروع کنید یا از اینجا، از هر قسمتی که خودتون راحت تر هست. نکنید به این صورت اولین 2 تا پایه ها رو میگیرین، یعنی قسمت هایی که ما فضای زنجیره‌ای داشتیم. نخ رو میارین داخل بافت و مثل بقیه قسمت هایی که آموزش دادم شروع میکنید این قسمت ها رو به هم وصل میکنید. یک پایه از این طرف، یک پایه هم از موتیف رو به رو و با پایه کوتاه به همین قسمت ها رو وصل کنید. خب ببینید من از این قسمت تا اینجا رو وصل کردم. الان اینجا 4 طرف رو ما باید به هم وصل کنیم. ببینید وصل کردنش به چه صورته. میایم داخل این فضای 2 زنجیره‌ای اینجا، بعد قلاب رو میچرخونیم میایم داخل این پایه، نخ رو از زیر همه این خونه ها رد میکنیم. حالا اینجا یه دونه پایه کوتاه میبافیم و مثل مابقی بافت یک پایه از اینجا و یک پایه هم از قسمت رو به رو میگیریم و با پایه کوتاه این قسمت ها رو به هم دیگه وصل میکنیم. یعنی قسمت مرکز که 4 تا موتیف هم وصل میشن به این صورت هست. ببینید به این صورت میشه. خب این قسمت ها رو هم تا قسمت پایین کامل وصل میکنیم. مابقی بافت رو هم که گفتم دیگه، مابقی قسمت جلو و پشت کیف 6 تا موتیف داریم، کناره داریم که به قسمت پشت و جلو وصل میشه یعنی مشترک. کفی هم به همین صورت 3 تا هست که به قسمت پشت و جلوی کیف وصل میشه. خب عزیزان ببینید من موتیف ها رو همه رو به هم وصل کردم و فرم نهایی کیف به این صورت میشه. اینجا میشه داخل کیفمون. 2 تا موتیف از کناره داشتیم که برای قسمت پشت و جلو مشترک هست، 2 تا موتیف هم از این طرف و 3 تا موتیف هم برای کف کیف داشتیم که برای قسمت جلو و پشت کیفمون به صورت مشترک به هم وصلشون کردیم. حالا یک رنج دور تا دور بافتمون پای بلند انجام میدیم و بند کیف رو میبافیم. شما میتونید از این قسمت موتیف که به هم وصل شده از اینجا نختون رو وصل کنید. ببینید از اینجا فضای 2 زنجیره‌ای که داریم، قلاب رو زیر این فضا ببرین و نختون رو بیارین داخل بافت.
به این صورت. اینجا 3 تا زنجیره بزنین. 1 2 3. روی این پایه بلند ها هر کدوم یکی یه دونه بافت پایه بلند. ما الان این 3 زنجیره‌ای که زدیم مربوط به این فضای 2 زنجیره‌ای هست. پایه بلند اولمون اینجا میشه. این نخ شروع کار رو هم به این صورت روی بافتتون نگه دارین و همزمان با بافت اینا رو ببافین. خب این قسمت ها رو میبافیم. ببینید این چند تا پایه رو من بافتم. الان رسیدم به اینجا که نخم رو قطع کرده بودم از روی این موتیف. ببینید این نخ رو هم به این صورت نگه دارین روی بافت و ببافین که اینجوری باعث میشه نه نخ اضافه‌ای توی بافتتون داشته باشین، نه اینکه کارتون شکافته بشه. حتما این نخ‌های اضافه رو باید بیارین داخل بافت. ببینید این نخ رو نگه دارین و همزمان با پایه ببافین. دور تا دور بافت رو به این صورت ببافین و نخ‌های اضافه رو هم با این تکنیکی که آموزش دادم داخل بافت پنهان کنیم. خب من این قسمت ها رو ببافم. ببینید به اینجا که رسیدین این پایه بلند هست. اینجا یه دونه بافت میزنین، فضای 2 زنجیره یه دونه. اینجا خط اتصال موتیف هست. اینجا رو دیگه بافت نزنین. بیاین روی موتیف بعدی از این فضای 2 زنجیره دوباره پایه بلند ببافین. یه دونه اینجا ببافین. روی پایه بلند ها هم روی هر کدوم یه دونه. دور تا دور رو به این صورت کامل کنید. به این قسمت هم رسیدین. اینجا آخرین پایه بلندی هستش که داخل این فضای 2 زنجیره میبافین و در نهایت کار رو به 3 زنجیره شروع روی زنجیره سوم، یعنی اینجا با پایه بست اتصال میدین. خب من آخرین پایه بلند رو بافتم. حالا کار رو به 3 زنجیره ابتدایی روی زنجیره سوم با پایه بست وصل میکنم. ما اینجا باید قسمت کناره کیفمون رو به سمت داخل بیاریم. ببینید برای این کار به این صورت این رو میچرخونیم، یعنی اولین پایه‌ای که داریم رو به اولین پایه به آخرین پایه از این موتیف، یعنی اینجا باید به هم وصل کنیم. خب این رو ما به این حالت روی هم قرار میدیم. وقتی که این قسمت رو ما وصل کردیم دقت کنید اولین پایه‌ای که ما داریم از این موتیف اینجا هست. ببینید به این صورت موتیف رو به سمت داخل کیف برگردونید و به آخرین پایه از این موتیف کناره به این صورت با پایه بست وصلش کنید. این باعث میشه که این قسمت کناره کیف به سمت داخل برگرده به این صورت. خب حالا اینجا ما باید نخمون رو قیچی کنیم. نخ رو از داخل بافت آزاد کنید. ببینید از اینجایی که ما کناره رو داریم به این صورت شما از قسمت موتیف روبرویی که جلوی خودتون هست این پایه و دقیق از این قسمت موتیفی که تا زدیم این دوتا رو با هم میارین روی قلاب. نخ رو هم میارین داخل بافت. ببینید همزمان ما پایه ها رو با هم میخوایم ببافیم. به این صورت میارین داخل بافت. برای شروع کار 3 تا زنجیره بزنید. 1 2 3. ما از این قسمت کناره یعنی از اینجا و این طرف میخوایم کار رو کاهش بدیم. این پایه های وسط رو ببافیم که این قسمت برای بافت بند آماده بشه. خب ما اولین پایه که پایه 3 زنجیره‌ای بوده رو بافتیم. حالا میایم یک پایه بلند کنارش میبافیم که در یعنی میشه این دو تا پایه در اصل یکی شد. از منتها چون شروع کار با 3 زنجیره هست به این صورت انتهای کار کاهش رو به صورت کامل داریم. ببینید حتما این پایه‌ای که مربوط به موتیف هست و این قسمت موتیف که ما تا زدیم و به این حالت به سمت داخل کیف برگشته رو با هم ببافین به این صورت. خب این پایه ها رو همه رو یکی یه دونه بافت پایه بلند میزنین. دقت کنید که حتما پایه ها رو بگیرین و ببافین به این صورت. ببینید من همزمان پایه موتیف و پایه موتیفی که از سمت داخل کیف تا زدیم این رو با هم میگیرم و میبافم. به این حالت میشه. این پایه ها همه رو کامل ما میبافیم تا برسیم به این قسمت، به اینجا که دیگه آخرین پایه موتیف یعنی موتیفی که به سمت داخل هست با اینجا رو دوتا با هم باید کاهش بدیم. خب من این قسمت ها رو کامل بافتم. الان باید این دوتا پایه با این دوتا پایه‌ای که از این قسمت بافت باقی مونده رو بگیرم و یکی کنم. ببینید این پایه و پایه داخل فقط دوتا نخ اول رو میبافم. دوتا نخ روی قلاب هست. حالا پایه بعدی با پایه زیری رو هم میگیرم. دوتا نخ اول رو یکی میکنم و در نهایت سرشت نخ روی قلاب رو با هم یکی میکنم. به این صورت ما از این قسمت کار رو کاهش میدیم. حالا باید کار رو بچرخونیم و به این طرف ببافیم. خب 3 تا زنجیره میزنیم. 1
2 3 کار رو میچرخونیم. ببینید این 3 زنجیره‌ای که ما زدیم مربوط به این پایه هست. حالا میایم پایه بعدی رو کامل میبافیم، یعنی در اصل این 2 تا پایه یکی شده. مثل ابتدای رشت که 3 زنجیره رو زدیم و پایه بعدی رو گفتیم یکی شده، این 2 تا پایه هم با هم یکی شدن. حالا این پایه ها رو از این طرف شروع میکنیم به بافت تا برسیم به 2 تا پایه آخر که باید کاهش بدیم دوباره کار رو. به این صورت این قسمت ها رو من میبافم. به پایه های آخر که رسیدم برای کاهش باز براتون توضیح میدم. من الان رسیدم به انتهای رجم. ببینید ما 3 تا پایه داریم، 1 2، این هم 3 زنجیره شروع کار هست. گفتیم این 3 زنجیره و این پایه یک پایه ادغام شده، یعنی یکی شده با هم هستن. پس میایم این پایه و همزمان این پایه ها رو با هم یکی میکنیم. این پایه اول 2 تا نخ اول رو یکی میکنیم، بعد برای اینکه 2 تا یکی بشه از وسطشون به این صورت نخ رو میاریم به سمت بالا. حالا همه نخ‌های روی قلاب به شکل همزمان یکی میشن. این میشه کاهش دادن که ما کار رو به این صورت کاهش میدیم. یک رج دیگه ما میتونیم کار رو کاهش بدیم. 3 تا زنجیره میزنیم، کار رو میچرخونیم. ببینید این پایه‌هایی هستش که یکی شده. میایم این پایه رو هم کامل میبافیم و میگیم که این 2 تا پایه با هم یکی شده. بقیه پایه ها رو یکی یه دونه بافت میزنیم تا برسیم به 2 تا پایه آخر که دوباره باید کار رو کاهش بدیم. خب من الان رسیدم به این قسمت، باید پایه ها رو کاهش بدم. یک پایه این هست، یک پایه این 2 تا پایه‌ای که از رج قبل با هم یکی شدن. ببینید اولین پایه 2 تا نخ اول یکی میشه و برای اینکه این 2 تا رو هم یکی کنیم از وسطش نخ رو میکشیم به سمت بالا، 2 تای اول یکی میشه و در نهایت هم کل نخ‌های روی قلاب. این میشه نحوه کاهش دادن بافت که به این صورت میشه. خب حالا اگر دوست داشته باشین میتونید یک درجه دیگه هم کاهش بدین بعد بند رو ببافید، ولی اگر نخواین که کاهش بدین میاین روی تمامی پایه ها یه دونه بافت میزنید. از همینجا ما کار رو شروع میکنیم، 3 زنجیره میزنیم، کار رو میچرخونیم. حالا از این طرف شروع میکنیم روی این پایه ها رو میبافیم. ببینید این 3 زنجیره مربوط به این پایه هستش یکی شده. از اینجا دوباره کار رو شروع میکنیم، روی هر پایه یه دونه بافت میزنیم تا این قسمت. من الان رسیدم به انتهای رج که 2 تا پایه‌ای هستش که ما از رج قبلی یکی کردیم. از این قسمت وسط یه دونه پایه میبافیم. دوباره 3 تا زنجیره، 1 2 3 کار رو میچرخونیم و شروع میکنیم دوباره روی این پایه ها یه دونه بافت پایه بلند ما میبافیم. ببینید زمانی که ما بافت میزنیم به صورت رفت و برگشت، بند هم به این صورت کامل میشه. ما حالا این رو تا اندازه‌ای که مد نظرمون هست به این صورت ما میبافیم. این رو میبافیم. از این قسمت هم باید کار رو کاهش بدیم، دقیق مثل اینجا، یعنی باید موتیف رو برگردونیم به همین صورتی که از این قسمت کار رو کاهش دادیم، اینجا رو هم کاهش بدیم، بعد بند بافته شده رو به این قسمت وصل کنیم و کیفمون کامل بشه. تا من این قسمت ها رو میبافم، اینجا رو باز براتون توضیح میدم. خب دوستان من قسمت بند رو بافتم و 57 سانت بافتم، چون این به مرور زمان و به خاطر استفاده کش میاد پس خیلی بلند نبافینش. حالا بعد از اینکه این قسمت رو بافتین، یعنی آخرین رج رو، نختون رو قیچی کنین. ما این طرف کیف رو هم باید مثل اینجا ببافیم، بعد این بند رو بهش وصل کنیم. ببینید شما کیف رو برعکس کنید، یعنی به این حالت، و دقیق از این قسمت پایه هایی که شما برای این موتیف در نظر گرفتید، برای این موتیف یعنی اینجا هم باید در نظر بگیرید. یعنی از اینجا پایه ها رو ما میشماریم، پایه‌ای که روی 2 زنجیره زده بودیم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 و 12 تا پایه ما باید جدا کنیم از روی این موتیف، از این قسمت 2 زنجیره. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. این پایه 12 من هست. خب این موتیف کناره رو برمیگردونیم به سمت داخل و همزمان که از این قسمت ما پایه ها رو میبافیم، این قسمت موتیف رو هم باید ببافیم. ببینید دقیق از قسمت روبرو، یعنی این پایه ها رو میگیریم، نخ رو میاریم داخل بافت. برای شروع کار 3 تا زنجیره میزنیم، 1 2 3. همزمان که این پایه رو میبافیم، دقیق از قسمت روبرو این موتیف کناره که به سمت داخل کیف برگردوندیم اون رو هم میبافیم به صورت بافت پایه بلند. دوباره یک پایه از این قسمت، یک پایه دقیق بعد از این پایه‌ای که ما بافتیم. نگاه کنید این پایه رو بافتیم اینجا، یه پایه هم از اینجا. این نخ شروع کار رو هم به این صورت بیارین داخل بافت و ببافینش.
به صورت بافت پایه بلند ما این قسمت ها رو میبافیم دقیق مثل این طرف و بعد از اینکه بافتین پایه های این طرف رو بشمارین که وقتی این طرف رو هم میبافین یک اندازه بشه، بعد باید کار رو کاهش بدیم. خب این قسمت ها رو من میبافم و دو طرف رو با هم مقایسه میکنم. خب ببینید من این قسمت ها رو پایه گرفتم بافتم، رسیدم به دو تا پایه آخرم. دو تا پایه هم از این قسمت دارم. خب این دو تا رو ما باید کاهش بدیم. پس این پایه و این پایه رو میگیریم، دو تا نخ اول رو یکی میکنیم، این پایه و آخرین پایه رو هم میگیریم با هم یکی میکنیم و در نهایت کل نخهای روی قلاب. ببینید این قسمت به این صورت میشه. حالا برای رجع بست 3 زنجیره میزنیم، کار رو میچرخونیم، از این طرف شروع به بافت میکنیم. این 3 زنجیره مربوط به این پایه هستش که یکی شده، یعنی اینجا میایم یه پایه جلوتر شروع به بافت پایه بلند میکنیم، روی این پایه ها همه رو میبافیم، دو تا پایه آخر رو کاهش میدیم. خب من این قسمت پایه ها رو بافتم، 3 تا پایه آخر باقی مونده. از این 3 تا پایه این پایه همزمان با این 2 تا پایه یکی شدن، چون این دو تا پایه رو ما یک پایه یکی شده در نظر میگیریم. خب این اولین پایه، این هم دومی. حالا کل نخ‌ها رو یکی میکنیم، 3 زنجیره میزنیم، کار رو میچرخونیم. نکنید این 3 زنجیره مربوط به این پایه هست. میایم از اینجا دوباره شروع به بافت میکنیم، همه پایه ها رو میبافیم و دو تا پایه آخر رو دوباره کاهش میدیم. خب الان این دو تا پایه آخر رو هم کاهش میدیم، 1 و 2. دقیق به اندازه این طرف که من کار رو کاهش داده بودم، از این قسمت هم کار رو کاهش دادم. حالا میایم این قسمت بند رو به این طرف وصل میکنیم. ببینید این دو قسمت باید به این صورت به هم وصل بشن. برای وصل کردن کنید شما این دو طرف بافت رو به این حالت روی هم قرار بدین، کیف رو بچرخونید، داخل اولین پایه قلاب رو وارد کنید، این نخ رو بکشید، از داخل این ردش کنید به این صورت. حالا پایه ها رو روی هم قرار بدین، یک رشته نخ از بند، یک رشته نخ هم از قسمت روبرو بگیرین به این صورت و با پایه بست به هم اینا رو اتصال بدید که به هم وصل بشن و کیفتون کامل بشه به این صورت. خب این دو قسمت رو که به هم وصل کردین، نخ رو قیچی کنید. حالا این دو رشته نخ رو به هم گره بزنید و از سمت داخل، یعنی این نخ رو به سمت داخل بند بیارین به این صورت. از لابلای این قسمت ها هم پنهان کنید تا کارتون کامل بشه. برای آستر کشی هم شما میتونید یک آستر کیسه‌ای برای کیفتون بدوزید و داخل کیفتون کار کنید. حالا نحوه آستر کشی کیف ها رو من براتون میذارم که تو قسمت بالای کادر میتونید نگاه کنید از اون قسمت ها و آستر دوزی رو هم به این روش برای کیفاتون انجام بدید. خب این هم کامل شده کیف ما هست، یک کیف فانتزی قشنگ و زیبا. نکته رو فراموش کردم که نخهای اضافه‌ای که روی بافتتون دارین رو هم لابلای بافت باید پنهان کنید که کارتون تمیز در بیاد. امیدوارم که از این آموزش لذت برده باشین. منتظر نمونه بافتای قشنگتون هستم. پست رو لایک کنین، با دوستانتون به اشتراک بذارید و کانال رو برای دیدن آموزش‌های بیشتر سابسکرایب کنید.